تو این ویدیو میخوایم در مورد مسترینگ لیمیترها، مخصوصا مسترینگ لیمیتر آیکا مولتی مدیا که توی باندل تیرکس 5 هست صحبت بکنیم. بچه ها این مسترینگ لیمیتر یک ویژگی بسیار بسیار خاصی داره که از اسمش هم مشخصه. اسم این مسترینگ لیمیتر رو کمپانی گذاشته استلث لیمیتر. استلث به معنی ناپیدا و مخفی و پنهانکاری هستش. دلیل این نامگذاری هم اینه که خود کمپانی تولید کنندش مدعیه که نامرئی ترین مسترینگ لیمیتر موجود در مارکت هست این پلاگین. منظور از نامرئی بچه ها اینه که اون اثر منفی که ممکنه یک لیمیتر روی مستر شما داشته باشه، از له شدن ترانزینت ها بگیرید تا هارمونیک دیستورشن و تاثیرات ناخواسته پلاگین روی موزیک شما، این تاثیرات با این پلاگین در حد اقل خودش قرار داره. این چیزیه که کمپانی تولید کننده ادعا میکنه. تجربه شخصی من اینه که این پلاگین واقعا ارزش این که به عنوان یک مسترینگ لیمیتر امتحانش بکنید در کنار لیمیترهای دیگه و ببینید رو پروژهتون چطور جواب میده رو حتما داره. من خودم 5-6 سال هستش که با این مسترینگ لیمیتر کار میکنم و میتونم بگم از هر 10 تا پروژه شاید توی 2 تا یا 3 تاش از این مسترینگ لیمیتر یا به تنهایی یا در ترکیب با یک لیمیتر دیگه استفاده کردم. اگر ویدیوی ما رو در مورد مسترینگ لیمیتر فاب فیلتر قبلا دیده باشید، اونجا صحبت کردیم راجع به اتک اون مسترینگ لیمیتر و گفتیم که اتک توی این لیمیتر شبیه به کمپرسور عمل نمیکنه. و بچه‌ها کلا مسترینگ لیمیترهای مدرن امروزی معمولا خیلی فراتر از یک لیمیتر ساده هستن، چون یک لیمیتر ساده عموما یک کمپرسور هست با یک ریشیوی بسیار بسیار بالا، ولی این مسترینگ لیمیترها علاوه بر عملکرد کمپرسور واری که دارن خیلی کارهای دیگه هم انجام میدن. حالا این مسترینگ لیمیتر آیکی مولتی مدیا اتفاقی که داره اینه که اصلا رفتارش رفتار یک کمپرسور نیست و بر اساس کمپرسورها اصلا طراحی نشده و به همین دلیل هم هست توی پارامترها شما نه چیزی به نام اتک دارید نه چیزی به نام ریلیز دارید و به پارامترهای مخصوص به خودش رو داره. الگوریتم خاصی طراحی شده برای این مسترینگ لیمیتر و طبق اون الگوریتم عمل میکنه. 4 تا مود مختلف داره، از تایت تا هارمونیکس 2. هرچی از مود تایت به هارمونیکس 2 نزدیک تر میشید، هارمونیک های بیشتری به موسیقی شما اضافه میکنه و تمیزترین و کلین ترین حالتش همون حالت تایت هست که حالا باید ببینید روی موزیکتون کدوم حالت بهتر صدا میده. علاوه بر قسمت مود، قسمت دیترینگ رو داره که اگر در واقع مد نظر باشه میتونید در حالتهای مختلفش استفاده بکنید، مثل همه مسترینگ لیمیترهای دیگه که دیترینگ دارن. ISPL یا اینتر سامپل پیک لیمیتینگ این قسمت رو هم داره. توضیح مربوط به این قسمت رو اگر بخوام بدم ویدیومون طولانی میشه، ولی در مورد سامپلینگ و آنتی آلیاسینگ ویدیوهای قبلی ما رو اگر ببینید در واقع اونجا توضیح در مورد این پروسه داده شده. قسمت دیگه ای که داره قسمت یونیتی گین مانیتور هست. یونیتی گین مانیتور رو وقتی روشن کنید اتفاقی که میفته اینه که اون افزایش ولومی که توسط لیمیتر اتفاق افتاده جبران میشه و کاهش پیدا میکنه تو خروجی و بنابراین بایپس کردن لیمیتر و روشن کردنش تأثیری توی ولوم شما تقریبا نداره و شما میتونید اون وقت دقیقاً قضاوت درستی داشته باشید در مورد عملکرد کمپرسورتون که تا چه حد روی ترانزینت ها تأثیر گذاشته. چون بچه‌ها کلاً برخلاف اینکه خیلیا تصور میکنند مسترینگ لیمیتر کارش فقط اینه که ولوم رو بیاره بالا، لیمیتر مخصوصا مسترینگ لیمیتر کارش اینه که انسجام کلی موزیک شما، حجم و در واقع چسبندگی موزیک شما رو بهینه سازی بکنه، علاوه بر این که ولوم موزیک شما رو هم بیاره بالا. حالا شما برای این که بخواید ببینید اون اتفاقی که باید رقم بخوره به درستی اتفاق افتاده یا نه، اگر یونیتی گین رو روشن بکنید میتونید در ولوم یکسان مقایسه بکنید و قضاوت درستری داشته باشید راجع به این مسئله.
یه قسمت دیگه هم داره به نام اینفراسونیک فیلتر. به طور کلی بچه ها هر جا اینفراسونیک دیدید منظور فرکانس های زیر 20 هرتز هست، هر جا اولتراسونیک دیدید منظور فرکانس های بالای 20,000 هست. کلا محدوده فرکانسی رو به 3 قسمت تقسیم میکنن. اینفراسونیک یعنی کمتر از محدوده شنیداری انسان، بعد محدوده آکوستیک یا محدوده شنیداری انسانه و بعدم بالاتر از اون میگن اولتراسونیک. حالا یه اینفراسونیک فیلتر داره، وقتی که روشنش میکنید محدوده زیر 20 هرتز رو میاد کات میکنه تا در واقع لیمیتر درگیر با اون محدوده نشه. میتونید روشن کنید، میتونید هم روشن نکنید. پارامترهای این لیمیتر همینه و بعد میتونید در واقع با اینپوت، با افزایش اینپوت شروع بکنید. تو این قسمت هم ریداکشنش رو نشون میده تا جایی که ولوم کلی موزیکتون به مقدار مد نظرتون برسه. بعد از این که رسید میتونید یونیتی گین رو روشن بکنید و تاثیرش روی موزیکتون رو ببینید از نظر ترانزینت ها، از نظر انسجام و حجم و انرژی کلی موزیکتون ببینید که تاثیرش تا چه حد مثبت یا منفی بوده. روی این ترکی که من اینجا دارم این لیمیتر رو امتحان میکنیم و با هم با لیمیتر فاب فیلتر پرو ال مقایسه میکنیم نتیجهشون رو. من فعلا رو همین مود تایت میذارم چون هدفم بیشتر مقایسه کلیش با فاب فیلتر پرو ال هست. یک بار فاب فیلتر پرو ال رو روشن میکنم، این رو خاموش میکنم و دفعه بعدی برعکس. عملکرد فاب فیلتر رو با عملکرد تیرکس روی این ترک شنیدیم و مقایسه کردیم. به هم تو کامنت ها بگید کدوم یکیش به نظر شما برای این ترک بهتر عمل میکنه. اگر مسترینگ لیمیتر دیگه ای هست که شما پیشنهاد میکنید تو ویدیوهای بعدی راجبش صحبت کنیم، اونم تو کامنت ها به هم بگید.